رئیس جمهور تاجیکستان در تاجیکستان گفته بود که سیدی علمای افغانستان که گیر کردین چی کنین؟ ملا رحمانوف آخوند در تاجیکستان او گفته بود یارو بشکنانین. برای من زنگ آمد گفت استاد برای اینجا امر شده در تاجیکستان که سیدی های شما را میده میده کنین. ما هم بزدتش چی میکنیم؟ یک سیدی که پیدا شد 100 دانه کاپی میکنیم. باز برای هر کس گفتیم که شرطی نمیرسی سیدی که هر کس پیش پیدا شد 100 دانه چی کنه؟ کاپی کنه. این حال دم مردم بگی دم مردم بگی او که یک دانه رو میشکنه نه؟ مثلا 100 دانه 20 دانه شه بشکنه 80 تاش به 80 نفر رسید. او 80 نفر که 100 دانه کنه 800 دانه صدی او دیگه 80 دانه صدی میشه. بازور سه پیشگاه اما تو حتی ما در مکه مکرمه در زیر پل میرفتم که اما تو سرم لوچ بود تو یک پیرانه که سفید پیشیده بودم دیگه. خب اونجا گرمی زیاد است. من اونجا میرفتم که یک نفر اومدم تو گاهی این قسم میگن گاهی خود این قسم میگن گاهی این قسم میگن تاجیکیست. ما فهمیدم که در شک است. من ظاهر دایی است. گفت والله ما در شک بودم. من در شک بودم. شما را من دیدم. من در سای شما را شنیدم. خب گیریم که تو سیدی های ما را در 4 نفر مردم بیچاره افغانستان شکستان دیه. تاجیکستان چطور میکنی؟ زور رحمانوفت نرسید. از این خاطر میگن که سیدی های استاد دایی را نشنوین. سیدی های مولوی متوکل میده کنین. سیدی های مولوی عابد نشنوین. چرا؟ خب میفهمه که مولوی عابد و مولوی متوکل و استاد دایی و مولوی سیب کوثر و علمایی که واقعا گپ میزنن او خود جوان بیدار میسازه. صحیح نه؟ اگر کسی دی درس امروز ششته باشه هیچ وقت باز او کتابکای دروغی که چاپ کردن بازی نمیخواد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. برادرای محترم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز درس 53 عقیده هسته و آخرین موضوع درباره توسل است و ما شما تشریح کردیم. دوستایی که نو تشریف آوردن و در درس‌های قبلی نبودن موضوع توسل تقریبا در قرآن عظیم شان 3 قسم توسل خلاصه‌اش براتون میگم که 3 قسم توسل بیان شده که یکی توسل مشرکین بود که اونا توسل میکردن به خالق متعال. مشکل مشرکینی بود که اونا ایمان داشتن ولی در پالوی ازی که اینا به الله ایمان داشتن و آیات قرآن میگه که ولا ان سألتهم من خلق السماوات والارض لا یقولون الله. وقتی که از مشرکین قریش پرسیده میشد که شما را کی خلق کرده، آسمان و زمین کی خلق کرده، خالق کائنات کی هست، میگفتن الله هست. و باز وقتی که بر از اینا گفته میشد خیلی وقتی که الله خالق کائنات هست شما چرا میرین پیش بتها و چرا میرین پیش قبرهای شخصیت‌های بزرگ؟ مثلا یهود پیش قبرهای پیغمبرای خود میرفتن سجده میکردن، نصارا پیش قبرهای پیغمبرای خود میرفتن سجده میکردن و توسل میجستن. بازیا میگفتن که ما نعبدهم، ما اینا را عبادت نمیکنیم مگر هدف ما چی است؟ الا لیقربونا الی الله زلفا، مگر هدف ما ای است که یا ما را به الله نزدیک میسازه. پس فلسفه بت پرستی چی بود؟ امو وسیله قرار دادن بتها و قبرها به خاطر ازی که اینا را به الله نزدیک بسازه. از این خاطر ای آیت شریف این آمد و برای مسلمان ها بیان کرد که شما این کار از اینا را نکنین. و همین قسم مشرکین حبشه هم به قبرهای پیغمبرای خود و قبرهای اشخاص صالح مراجعه میکردن و اونا را وسیله قرار میدادن. و رسول الله صلی الله علیه و سلم بر ما و شما بیان کرد که لعن الله الیهود و النصارى، لعنت الله بالای یهود و نصارا نازل شد. چرا که اینا اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، اینا قبرهای پیغمبرای خود سجدگاه قرار دادن. بت پرستا در مقابل بت عبادت میکردن و قبر پرستا در مقابل قبر عبادت میکردن. بت در زبان عربی صنم میگن و قبر که عبادت چه او را چی میگن؟ وثن، واو ثینون.
از او خاطر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم باز دعا کرد که اللهم لا تجعل قبری وثنا، پروردگارا قبر مرا وثن نگردانی، یعنی او تو قبر نگردانی که کارهایی که بت پرستا پیش بت خود میکنن امت ما بیاید در پیش قبر ما بکنن. به می خاطر است که این کارها دعای رسول الله هم قبول شده و الله امت مردمایی را بالای قبر پیغمبر مسلط ساخته که کسی را اجازه نمیتن که به قبر رسول الله صلی الله علیه و چی کنن؟ رکوع بکنن یا سجده بکنن. سالانه به میلیون ها میلیون انسان قبر رسول الله صلی الله علیه و زیارت میکنن، لکن شرکیات در قبر از اون است. کس در گرد قبرش اجازه طواف نداره، کس حق نداره که خدا پیش روی قبر حتی وقتی که میری مجبور است که روی طرف قبله دور بیتی. و کسایی که نمیفهمه همونجا علمای بزرگ ساد هستن برش میگن برادر محترم روی به طرف قبله دور بیتی با دعا بکن. و اگر کسی میخواد که آیین ماش بکنه یا کسی میخواد که پیش قبر پیغمبر رکوع بکنه و یا سجده بکنه این ممانعت میشه. چرا میشه؟ به خاطر از اینکه دعای رسول الله صلی الله علیه و سلم در مورد قبر خود چی شده؟ قبول شده که گفت اللهم لا تجعل قبری وثنا، پروردگار قبر مرا وثن نگردانی. اینال توسل اول که در قرآن عظیم الشان ذکر شده توسل مشرکین بود که اینا به این شکل وسیله میگرفتن و میخواستن خدا به خداوند قریب بسازن. قسم دومی که توسل در قرآن عظیم الشان و سنت رسول الله صلی الله علیه و است و ما تقریبا در 4-5 درس بعضی دوستان متاسفانه زنگ میزنن که استاد من یک سوال درباره توسل دارم. اون روز یک برادر محترم برای من زنگ زد، گفتم برادر عزیز ما 5-6 جمعه یک ماه شد که درس هنوز خلاص نشدیم، تو میخوای می 5 دقیقه و هم در بین تلفن ما برای تو کل امی 6 ماه یک ماه کنیم ما درس برای تو تشریح کنم. تو میخوای عقیده یاد بگیری در حلقه درس اشتراک کن، میخوای عقیده یاد بگیری ما 51 این امروز درس 53 است. چند ماه شده می دوستایی که همینجا تشریف دارن و درس‌ها را گوش میگیرن تقریبا چندین ماه شد، لکن تا حال ما شما همین درس‌های عقیده را نصف نکردیم. یک نفر میخواد در بین موبایل برای 5 دقیقه عقیده خدا جور بکنه. رسول الله صلی الله علیه و 13 سال تنها درس عقیده داد. صحابه کرام 13 سال درس عقیده خواندن. قرآن عظیم الشان 13 سال آیات مدنی کلش درباره عقیده هست. شما بفرمایید مهربانی کنین تو یک روز همینه که در افغانستان از چیز خلاص شدن الف ب ت س را یاد گرفت، عقیده خود از حافظ میخونن، حافظ هم میخونه، 5 کتاب هم میخونه، گلستان سعدی را میخونه، بعد از او باز می سر خلاصه کوکی عقیده. حال تو عقیده از قرآن عظیم الشان بگی، عقیده از احادیث رسول الله هم بگی و در مجلس شام نمی. از این خاطر مشکل مردم ما که عقیده را یاد ندارن وقتی که برشان موضوع عقیده در کدام مجلس چه وقت موضوع عقیده را میشنون که در یک عروسی در توی عروسی اسلامی باشه باز در اونجا یک دو کلمه از عقیده که گفته شد یا در کدام میمانی سر موضوع عقیده بحث میکنن باز یکی میخزه او را بیاب میکنه و دیگه میخزه او را بیاب میکنه، او را میگه تو وهابیستی، او را میگه تو مشرک هستی، او را میگه مرتد هستی. مشکلشان در چی است که در درسای عقیده اشتراک نمیکنن. آیاتی که درباره عقیده هست او را حداقل یک مرتبه معنایش نمیفهمن، احادیث نمیفهمن، از این خاطر مشکل برشان پیدا میشه. به این خاطر توسل یا وسیله‌ای که ما شما در چند درس گذاشته خواندیم که در اسلام توسل هست. چندین قسم توسل است. توسل انسان میتونه مثلا با اعمال خود بکنه، توسل با ایمان خود بکنه. پروردگار ربنا اننا آمنا، این توسل. پروردگار ما ایمان آوردیم، فاغفر لنا ذنوبنا، بخاطر ایمان ما را برات پیش میکنیم پروردگار ما را مغفرت بکن. اعمال صالحی خدا پیش میکنه مثل احادیثی که همون چند نفر که در غار بودن این احادیث و اینا را کلش ما گفتیم. اگر دوستایی که در درسای قبلی نبودن میشه از طریق سی دی هایی که این موضوعات تشریح شده اینا چیز کنن. سومی مسئله مشکلی که توسل اهل بدعت اینا کسایی هستن که یا توسل جویی میکردن. چه قسم توسل جویی میکردن که درس ما و شما در یه هفته انشاءالله اگر چه هفته گذشته میره تشریح کردیم که اینا کسایی که اهل بدعت هستن، امی اهل سنت در مقابل چی استعمال میشه؟ در مقابل اهل بدعت. متاسفانه آل در بین اهل سنت هم اینمی بدعت ها شروع شده و به نام اهل سنت و کتابایی چاپ میکنن به نام اهل سنت، لکن اهل سنت از اینا بیزار است.
این حال بعضی کسایی که به بدعت ها مبتلا هستن چی میگن؟ میگن که والله صاحب ما روز یک کتاب خواندم، نمیخوایم نام عالمش یا نام مؤلفش بگویم به خاطر ادب و احترامی که به مو مؤلفین و به کسایی که داریم، نمیخوایم کسر شخصا یا غیبتش شوه یا بدگویی شوه یا نامش بگیریم، لکن از باب ای که مردم حق بفهمن، کتابی بود به نام توسل و تبرک. من خواندم این کتابه، متاسفانه عالم ازی که حتی خودم میگه که من مفتی هستم و فتوا میتم و ای چی میگم؟ اول در کتاب خود استدلال که کرده به لغت عربی چی میگم؟ میگه توسل در لغت ذریعه و طلب دعا از شخصی که وسیله قرار داده میشود. خوب سیل کرین. این عالم توسل به چی کرده؟ اصلا ما شما خواندیم که توسل به توسط چی میشه؟ توسط اعمال خود انسان میشه. چرا؟ قرآن عظیم شان میگه والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين، استثناء کی قرار داده؟ مگر کسایی که آمنو و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. کو کی از شخص اینجا؟ کدام شخص اینجا گفته؟ آمنو گفته؟ اول وسیله نجات تو چی است؟ ایمانت است. دوم وسیله نجات چی است؟ عمل الصالحات. سوم وسیله نجاتت تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر، دعوت است به طرف اسلام. خب اینی هست توسل قرآنی. لکن این شخص چی میگه؟ میگه توسل در لغت ذریعه و طلب دعا از شخصی که وسیله گرفته میشه. خب ایره از کجا گرفتی گپه؟ خب حتما ما گفتم شاید دید از کدام کتاب دیکشنری. حالا ما و شما که اگر کلمه را ضرورت داریم انگلیسی میریم به دیکشنری انگلیسی، عربی میریم در عربی معاجم میگن، در عربی همین دیکشنری را معجم میگن و معاجم تقریبا کتابای علمای عرب نوشته کردن که شما سائل کنین این کتاب یکی اولین معجم العین است، خلیل ابن احمد فراهیدی نوشته کرده. این کتابای معاجم عربی در لیسانس و در ماستری و در دکترا، کسی که دکترای خود نوشته میکنه تو میتونی وقتی که یک کلمه عربی رو ترجمه کنی برای استاد که استاد راهنمای توست برش میگه من در معجم العین این کلمه رو اقسم ترجمه شده، برات میگه درست است. برش میگه که در لسان العرب علامه ابن منظور این نوشته کرده، میگه درست است. برش میگه که مثلا فلان معجم معتبر به نام تاج العروس است، معجم های مثلا معتبر از بنا چیز این حال قاموس المحیط است، این کتاب است. برای ما استادا میگفتن که شما نمیتونید نظر دیکشنری که در روی بازار است یا هر کسی که هر کلمه را خواست از دل خود ترجمه کنه. کلمات عربی برده او کتاب ببین که علما چی نوشته کردن، اصل کتاب. پس وقتی که من مراجعه کردم به قوی ترین معجم که لسان العرب است، علامه ابن منظور چی میگه؟ میگه وصل فلان الى الله وسیلة اذا عمل عملا تقرب به الیه. ببینین عالم ما، مفتی ما، شخصیت ما، عالم بودن خب تعصب نمیشه. عالم بودن خب این نمیشه که چپن بسیار کلان داشته باشی. عالم بودن خب از این نمیشه که لنگی بسیار کلان بپوشی. عالم بودن خب نمیشه که پیش روی نامت 65 کلمات خدا تزکیه بکنی و خدا چیز کنی. عالم به این میشه که تو امانت علمی را این مراعات بکنی. متاسفانه او توسل به شخص انتقال میده و این در لغت که این عالمی که گپش قابل اعتبار است، این چی میگن؟ میگه وصل فلان الی الله وسیلة اذا عمل، وقتی که میگه عمل کرد عملا یک کاری را تقرب به الیه که توسط از او چی کرد؟ به اون نزدیک شده. مثلا دو قسم معسل است در دنیا، اول توسل در دنیا، توسل در آخرت. توسل در دنیا خب دو قسم معسل داریم. یک معسل داریم که عمل میکنه، درس میخونه، زحمت میکشه، روزانه حاضری داره. اینمی حاضری ازی ایره سبب چی میشه که استاد ازی راضی میشه، ایره 100 نمره میده. این کار بسیار خوب است در دنیا. دوم قسم معسل داریم، درس نمیخونه، حاضری نمیته، کتاب درست نداره، چپتر نداره، در روز امتحان که شد پارچه سفید پیش میکنه، باز برای تلفن میگه که والا
فلانیگه که کامیاب کو. این میگه این صاحب ما هم توسل کنیم. این دروغ میگه، این توسل نکرده، این واسطه کرده. وسیله توسط اعمال میشه و واسطه توسط اشخاص. از این خاطر بعضی کسایی که گپ میزنه بین توسل، بین وسیله و بین واسطه فرق کردن ندانست. این مسئله که درس خوان و زحمت کشید و آزری داد و 100 نمره گرفت، حقش است نیست؟ حقش است. این مسئله دیگه که درس نخوان، زحمت نکشید، از طریق تلفن بزور سر استاد خدا 50 نمره گرفت، این چی است؟ این مسئله خائن است و این استاد هم خیانتکار است که 50 نمره داد با تلفن. با دربار الهی وسیله چی است؟ ایمان، آمنو و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. ایمان داری، درسای عقیده رو میخونی، حتی اولادت هم کتت میری که باش عقیده از هم خوب شوه، بچهای جوانت هم کتت میری، بچه خودت هم کتت گرفته میری که باشی 4 کلمه از عقیده بفهم. عقیده بچه هم دست شوه، تو هستی مسلمان واقعی. تو آمدی وقتت دادی از ساعت 9 بجه می تا ساعت 12 بجه، آمنو هستی. عملوا الصالحات وقتی که عبادت بود، حی علی الصلاة حی علی الفلاح گفته شد، عاجل دویه خضوع میکنی، می نماز میکنی. اینی رو میگه وسیله قرار دادن اعمالت برای الله. وقتی که یک کسی رو دیدی که مشکل داره فوراً برش کمک میکنی. وقتی که یک کسی رو دیدی که دین نمیفهمه دعوت میکنی. بعضی جوانایی داریم که به خاطر دعوت دین لط خورده، بیاب شده، آبرویش ریخته. ما خودمان شخصا والله آبروی خود به خاطر دین فروختیم. بسیاری وقتا بسیاری مردمای متعصب حتی بسیار کلمات زشت گفتیم، ما را بیاب ما کردن. آخر گفتیم ما خاص پیغمبر خدا کده بیشتر نیستیم. پیغمبر به خاطر از دین سرش ترقید، خونالود شد، در طائف لط خورد، اما ما به اون سویه هم نرسیدیم و آمادی از اوش هم میشه انسان مسلمان. بسیاری از جوانای ما حتی لط خوردن، حتی خانهشان خراب کردن، حتی از قریه کشیدنشان، حتی برادر و پدر و دوست بسیار نزدیکش کتش مقاطعه کردن. اینی هست انسانی که میتونه باز در روز قیامت و رسول الله صلی الله علیه و آله که ای پیغمبر خدا تو شفاعت مرا بگو که من در راه تو رفتم، سر تو هم به خاطر دین ترقید، سر من هم ترقید. تو را هم از خانه به خاطر دین کشیدن، من هم به خاطر از دین از خانه کشیدن. که تو هم اعضای خانواده دشمنی کردن، که من هم به خاطر توحید اعضای خانواده من دشمنی کردن. اینه میگه وسیله درست. وسیله غلط چی است؟ آذان میشه، دا آذان نمیره. اونجا مردم در جماعت میره، این قرار اونجا شیشته، خانمش جراب پوشیدگی و بے حیا هست. چی میگرن؟ این صاحب ما میریم پیش فلانی شخصیت که شاهد شمشیره هست، او شاهد شمشیره ما را در جنت ببر. او شاهد شمشیره برای ما دختر بچه بده. افسوس شاهد شمشیره رابطهشان با دنیا قطع است. چرا که وقتی که یک نفر میمره و رابطهش قطع است، گپ زدن نمیتونه. اگه شاهد شمشیره برش میگه برادر عزیز، خواهر عزیز، من اگر میتونستم برای خود بچه و دختر میدادم، خودم در بین ازی قبر افتادیم، خودم سرم کوت خاک است. خالق الله هست. پیغمبر بر خود بچه دادن نتونست، من شدو بر خود بر دو بچه بدم. وسو که عقیده باطله تا این متاسفانه این عقیده. این حاله ببینین علامه ابن منظور این قسم میگه و دیگه علمایی را که وقتی میین سر هر کتاب را که باز بکنین، هر عالم، علامه ابن سیده یک کتاب است در عربی به نام المخصص. این علمای که متخصص هستن، مسلکی هستن، واقعا عالم هستن، میشناسن. ابن سیده نویسنده عزیز چی میگه؟ میگه صاحب العین چی میگه؟ میگه الوسیله ما تقربت به وقد توسلت به الیه ومنه توسل الى الله تعالی بعمل تقرب. پس میگه تقرب توسط این وسیله وقتی که تو میخوای خدا نزدیک بسازی چی است؟ توسط چی است؟ بعمل. با واسطه چی است؟ عمل است. تو که شخص خب این کسی که سبحان الله از خدا بترس، کاش که یه عالم صدای مرا بشنوه، کاش که یک روز سیدی رو ببینه. والله تو عالم از مکه عالم هستی، از مکه خوب میفهمی، از الله بترس،
عقیده میلیون‌ها نفر خودتو خراب میکنی با این قسم نشته کردن. او را از عمل، از ایمان به اشخاص دور میتی که برو در قبر پرستی مشغول شو، برو پیش قبر سجده بکن. سبحان الله، جواب الله را در روز قیامت آدم چی خواهد داد؟ خب علامه ابن کثیر عالم بسیار بزرگ است، از عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما که صحابی پیغمبر است، مفسر قرآن است، چی میگه؟ میگه معنای وسیله قربت و نزدیکی می باشد و مثل این معنا را از مجاهد، ابی وائل، حسن بصری، عبدالله ابن کثیر، صدی هست یا سدی است، ابن زید و غیره نقل نموده است. این حالا ببینید دیگه عالم چی میگه؟ میگه عرب ها میگوین الواصل و الف سین لام به معنای رغبت داشتن است. کسی که به الله رغبت داشته باشه. واصل کی میگن؟ کسی که به الله رغبت داشته باشه. خب آیات قرآن وقتی که تو را میگه که به الله خود قریب بساز، چی میگه قرآن عظیم شان؟ واسجد. چی گفت؟ پیش شخص برو که به خدا قریب شوی، یا گفت سجده کو به الله قریب شوی؟ چی گفت؟ واسجد واقترب. چی کو به الله نزدیک میشی؟ سجده کو. یا میگه نه پیش شخص برو. با کی سجده کنیم؟ به الله یا به مخلوق؟ به الله سجده کنیم نه که قریب شویم به الله، یا به مخلوق سجده کنیم خدا به الله نزدیک بسازیم؟ یعنی که قرآن عظیم شان اگر آدم بخونه هر آیت قرآن. خب مشکلی است که امی کسی که این معنای لغوی از این غلط تشریح کرده، بازمی مفتی صاحب محترم میگه یا ایها الذین، این ما براتون آیات قرآن میتم، سعی کنین دلیلشه. در واقع خوب امی دلیل از این بخونه، افسوس که پروژکتور می بود که ما گپای از این اما تو خوب چی میکردین میدیدین. میگه یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله. میگه ای کسانی که شما ایمان آوردین، اتقوا الله، بترسین از الله، وابتغوا الیه الوسیله، و به الله چی کنین؟ وسیله بگیرین. این مؤلف کتاب صاحب چی نشته میکنه؟ میگه که میگه او برادر عزیز ببینین که این گپ هم میگه علامه علوسی انتو میگه و میگه سعی کنین شیخ و مفسرین انتو گفته. این گپی کی رو نقل میکنه؟ از علامه علوسی را. حالا ببینین که این گپای علامه علوسی را چه قسم نقل کرده و کجای گپ مانده و کجای گپ گرفته و چی استنباط کرده و علامه علوسی چی میگه. دیگه هیچ شک نیست که علامه علوسی مفسر بسیار بزرگ است و من همیشه از کتابای عزیز استفاده میکردم. روز که کتاب خواندم که گفت علامه علوسی قسم میگه، حیران ماندم که علامه علوسی چی گپ میزنه. بازم دلم طاقت نکرد، گفتم نه باید من تفسیر علوسی رو پیدا بکنم و ببینم که این چی گفته. این میگه علامه علوسی میگه که تحقیق کلام و خلاصه سخن در این مقام این است که استغاثه به مخلوق و گرداندن وی به وسیله، یعنی گردانیدن وی وسیله به معنای طلب دعا از وی شک نیست در جواز آن. این عالم صاحب در اول میگه که این ما فتوا میتونم که دعا کردن به مرده و قبر و ایگپا پروا نداره، ای جایز است. و باز میگه گپ علامه علوسی رو میگیره، میگه این علامه علوسی هم این قسم گفته، یعنی تحقیق کلام و خلاصه سخن در این مقام این است که استغاثه به مخلوق، که تو از مخلوق استغاثه به کمک بخوای و گردانیدن وی وسیله به معنای طلب دعا که به این مخلوق دعا بکنی، از وی شک نیست در جواز آن. در جواز ازی شک نیست. یعنی معنای گپ ازی است که میگه این صاحب علامه علوسی در جزء 4 و صفحه 135 تفسیر خود گفته که استغاثه از مخلوق و دعا کردن به این مخلوق هیچ پروا نداره. هدفش چی است؟ که میتونی در قبر بری، میتونی پیش قبرستان بری و از این نفر کمک بخوای و استغاثه بکنی.
و فتوای خود می قسمت صادر کرد. ما ایران بودم که آیا انسان میتونه پیش قبر بره و استغاثه بکنه و میتونه بره پیش قبر و دست دعا بلند بکنه که ای مرده بر ما کمک بکو، ای شهید بر ما کمک بکو، ای کسی که اینجا دفن هستی بر ما کمک بکن. خب بالاخره دلم طاقت نکرد، آمدم تفسیر الوسی را باز کردم، دلم کفید که سبحان الله به این اندازه ظلم سر یک عالم بزرگ تهمت کردن. خب آمدم که باشی گپ ای گفته نگفته. اول علامه الوسی چی میگه؟ علامه الوسی در یا ایها الذین سوره مائده آیت 35، هر کس که تفسیر الوسی داره سوره مائده آیت 35 باز بکنه و ببینه که علامه الوسی چی میگه. این میگه یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله. گپای علامه الوسی رو براتون نقل میکنم. علامه الوسی میگه که وسیله هی فعیله، یعنی در زبان عربی به وزن چی است؟ وسیله به وزن چی؟ فعیله. به معنا سه کل معنایش میگه به معنا ما یتوسل به و یتقرب الی الله عز وجل من فعل الطاعات و ترک المعاصی. دیگه به علامه الوسی است. علامه الوسی میگه که وسیله چی است؟ آن چیزی که تو توسل میکنی به الله و خود به الله نزدیک میسازی، من تشریش میکنه من فعل الطاعات و ترک المعاصی. چی معنی فعل الطاعات و ترک المعاصی؟ که اطاعت الله را بکنی و معصیت ها را چی کنی؟ ترک کنی. اینی میگه معنای آیت قرآن است که وابتغوا الیه الوسیله یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله. علامه الوسی چی میگه؟ میگه معنای چی است؟ که تو توسل بکنی و خود به الله نزدیک بسازی با چی؟ با فعل طاعات و ترک المعاصی. کو کی اینجا اشخاص؟ خب من وصل الى كذا ای تقرب الیه بشیء. این امی آیت شریف تحت امی آیت شریف. خب این علامه الوسی گفته. میریم پیشتر. علامه الوسی سبحان الله این علمایی که علمای بزرگی که قرآن تفسیر کردن از دستی که یا تقوا داشتن الله بر ازیا اتو را نشان داده که دمق گپ اکتفا نکرده. اگر ما و شما می بودیم دمق گپ چی میکنیم؟ اکتفا میکنیم. لکن علامه الوسی بسیار در اینجا چند موضوع دیگر هم یاد کردن که خوب سرت خلاص میکنه. چی میگه مثلا؟ علامه الوسی دلایل مردمای گمراه را میگه. دلایل کی نمیگه؟ مردمای سیکم میگه واستدل بعض الناس بهذه الآیه على مشروعیت الاستغاثه بالصالحین و جعلهم وسیله بین الله تعالی و بین العباد. میگه بعض مردم از این آیت در وقت از وام بعض مردم ها بودن، در وقت علامه الوسی هم همت مردم ها بودن و علامه الوسی از گمراهی از اینا خبر بوده. آل میخواه که ردی از اونا رو بگویم. چی میگه؟ میگه واستدل بعض الناس و دلیل گفته بعضی از مردم به هذه الآیه به این آیت بمی وابتغوا الیه الوسیله على مشروعیت الاستغاثه بالصالحین که ما استغاثه بکنیم به انسانهای نیک و جعلهم وسیله بین الله تعالی و بین العباد و ما را وسیله در بین خود و در بین خدا یا چی کنیم؟ قرار بدیم انسانهای صالح را. والقسم علی الله تعالی بهم الله را با یا قسم بدیم که ای پروردگارا بر روی ازی مرا ببخش، ای پروردگارا به ذات ازی مرا ببخش، ای پروردگارا به فلانی شخص مرا ببخش، به خاطر فلانی شخص. این باک از در زبان عربی بر چی می؟ بر قسم می. مثل که میگی بالله. خب میگه بعضی کسان قسم بهم به قال اللهم سعی که میگی مردم ها میگن اللهم انا نقسم علیک بفلان، اقسم یقسم و نقسم، ما قسم میخوریم
نقسم علیک بفلان ان تعطینا کذا، که برای ما فلانی چیز. ما به یک قسم میتیم به فلانی، تو قسم میتیم به اینی شخص برای ما این چیزا بده. و منهم من یقول للغایب، سیکو میگه بعضی از این مردمای گمراه چی میگن؟ برای غایب میگن. اول میتی، با یک مرده، کسی که وفات کرده، من عباد الله تعالی صالحین، از بنده های صالح الله که فوت کردن، یا فلان. برای مردهش میگه میگه که ادعو الله تعالی لیرزقنی کذا و کذا، پیش قبرش میره که او فلانی برای من دعا بکو، او خب فوت کرده، این میره برش میگه او فلانی برای من دعا بکو که میگه خب کذا و کذا این چیزا برای ما بده خدا. و یزعمونه، و سکو میگه و یزعمونه، کسی که عربی رو میفهمه، شما الحمدلله اینجا جوانا کلمات عربی رو، و یزعمونه، و اوت میگه یا گمان میکنن. زعم چی نمیگن؟ همین مردما میگه گمان میکنن ان ذلک من باب ابتغاء الوسیله، این هم از باب ابتغاء وسیله هست، گرفتن وسیله است. و یروون عن النبی صلی الله علیه و سلم، میگه یا روایت میگن از پیغمبر صلی الله علیه و سلم بعضی احادیث، فاذا اعیتکم، اینا باز که پیش بودی میگه اینا پیغمبر خدا گفته که اذا اعیتکم الامور فعلیکم به اهل القبور، وقتی که یک مشکل داشتی برو به قبرستان، او فاستغیثوا به اهل القبور. اینا میگه اینا پیغمبر این حدیث گفتن. میگه علامه علوسی چی میگه؟ و کل ذلک بعید عن الحق بمراحل، کل گپای از چی است؟ از حق به مراحل دور است. دروغ میگن، احادیثشان ضعیف، احادیثشان دروغ، سر پیغمبر تهمت کردن و این گپاشان کلشان از حق چی است؟ دور است. این گپ علامه آلوسی هست. خب آلی که آمدیم روح المعانی فی تفسیر القرآن العظیم و سبع المثانی، تعلیف شهاب الدین محمود ابن عبدالله الحسینی الالوسی، جلد 4 صفحه 470 امی گپ گفت. خب منتها چون تفاسیر وقتی که چاپ میشه، بعض تفاسیر در اینجا چاپ شده، بعض در کشورهای مختلف احیانا صفحات و جلدهاش فرق میکنن، لکن شما وقتی که میخواستین این موضوع را پیدا کنین، دمی آیت شریف برین، دمی زیر آیت شریف در کل تفسیرها پیدا میکنین. میگه خب این دیگه گپ این علامه آلوسی گفتن. یه عالم ای گپای، یه عالمی که کتاب نوشته که ای گپای آلوسی رو گفته، ای گپایش نگفته. اگر میگفت به نفعش بود یا به ضدش؟ به ضدش بود. از این کدام سخت‌تر قیچی کاری آلباز من باید نشان میدم. خب آل میگه خوی گپی که پیشتری مردکه گفت، صاحب کتاب گفت که و تحقیق الکلام فی هذا المقام، که گفت که مثلا تحقیق کلام و خلاصه سخن علوسی در این مقام این است که استغاثه و مخلوق و گردانیدن وی وسیله به معنای طلب دعا در وی شک نیست. آیا این جمله در کتاب علوسی هست یا نیست؟ ایره پالیده. نه هست، همین جمله در کتاب علوسی هست، لکن برادر پیشتر چی گفت؟ قیچی کدگی گرفتیشن. مثلا ما برای تو میگم که ما روز جمعه، ما روز شنبه خانه شما میم، صحیحست؟ ما برای گفتم چی میکنم؟ روز شنبه خوب مثال گوش بگیر. ما برای خودت میگم که روز جمعه ما بیا اینجا باش مثال ده؟ برای این میگم خب برای پدرت بگو ما روز دوشنبه خانه تان میم، به شرط که روز دوشنبه رخصتی باشه. صحیح نه؟ این رفت برای پدر خود گفت که استاد روز دوشنبه خانه ما میاد. صحیح گفتی یا غلط گفته؟ صحیح گفتی یا غلط؟ با چی میگفتی؟ باید میگفتم که استاد گفت که روز دوشنبه ما خانه تان میام به شرط که رخصتی باشه. به شرط که علامه آلوسی چی گفته؟ آفرین بشی فهمیدین یعنی علامه آلوسی چی میگه؟ آلوسی که این مردکه وقتی که از کتاب از اون نقل کرده شرطش نگفته. سعی کنین چی میگه؟ علامه آلوسی چی میگه؟ در عربی میگه و تحقیق الکلام فی هذا المقام، میگه تحقیق کلام که دیگه گپ زدن اجازه نیست. نتیجه تحقیق خودم میگه، یعنی من تحقیق کردم نتیجهش چی است؟ علامه آلوسی میگه و تحقیق الکلام فی هذا المقام ان الاستغاثه بمخلوق، استغاثه کردن به کی؟ به مخلوق، و جعله وسیلتا، و گردانیدنش وسیله، به معنی طلب دعای منه، که از اون مخلوق بری تو چی کنی؟ طلب دعا بکنی. لا شک فی جوازه، در جواز ازی شک نیست.
ان کان المطلوب منه حیا، به شرطی که به او کسی که تو استغاثه میکنی یا دعا طلب میکنی و چی باشه؟ حی. چی رو میگه؟ این ان کان المطلوب منه حیا. مفتی صاحب اما تا قرد عقیده مردم بیچاره بیسوادی که از پشت مردم ها میدون اینمی هست که الا دست ما ماچ کو، الا پای ما ماچ کو، الا چپن ما ماچ کو، الا افتابی از پشتم بدوان و او بیچاره بازی خورده یار خدا زده این مردم ها رو. تو چرا دست ما را ماچ میکنی؟ دست ما از تو که چی شرف داره؟ والله ما که پیش خود سنجش میکنم رتبه کلتان از مکه به نظر خودم کلتان پیش الله از مکه رتبهتان بلندتر است. احسبكم كذلك ولا ازكي على الله احدا. که ما از کلتان کده ضعیفترین و گناهکارترین هستم پیش خود که سنجش میکنم. پس تو چرا با این جوانی و با این تقوا و با این ایمانداری به دست چتل مرا ماچ کنی؟ چرا یعنی ماچ بکنی؟ یا ایوازی که من تو را بگم برو به الله سجده کو بیاد پای مرا ماچ بکن. من طاغوت میشم اگه کار کردم. اگه کسی من اجازه بدم که پای من ماچ بکنه و در پای من بفته و خود ذلیل بسازه پیش روی من، طاغوت میشه. از این خاطر شما فمن یکفر به طاغوت، اول باید به کی کافر شوین؟ به این طاغوت اول باید کافر شوین. و یؤمن بالله، باز به کی ایمان بیاری؟ به الله. یعنی علامه آلوسی بیچاره چی گفته؟ الله او را ببخشه. بگوین آمین. چند قرن بعد این ما شما برش دعا میکنیم که الله ببخشه. والا من از قلبم وقتی که من بحث نوشته میکردم همون تو برش گفتم الهی علامه آلوسی را ببخشه، الهی مغفرتش کنی. که چقدر آدم است، لکن بیچاره را چی کردن؟ گفت چی میکنن؟ قیچی میکنن. ان کان المطلوب منه حینا حذف میکنن. خب بریم. از این خاطر میگن که سیدی های استاد دایی را نشنوین، سیدی های مولوی متوکل میده کنین، سیدی های مولوی عابد نشنوین. چرا؟ و خب میفهمه که مولوی عابد و مولوی متوکل و استاد دایی و مولوی صاحب کوثر و علمایی که واقعا گپ میزنن او خود جوان بیدار میسازن. صحیح نه؟ اگر کسی دی درس امروز ششته باشه هیچ وقت باز دو کتابکای دروغی که چاپ کردن بازی نمیخوان. از او خاطر دلیل خود ندارن که بیاین که بشینن که ما بگه بیاین میشینیم. این تلویزیون ها زیاد است. خب تلویزیون ها هست پیشون، بیاین تلویزیون ها میشینیم و میگیم تو هم بکش کتابت، تو هم دلیل بکش که من تفسیر آلوسی رو بکش. چیز کردین؟ یا شکستاندن سی دی. ما رئیس جمهور تاجیکستان در تاجیکستان گفته بود که سی دی های علمای افغانستان که گیر کردین چی کنین؟ ملا رحمانوف آخون در تاجیکستان او گفته بود یا را بشکنانیم. برای من زنگ آمد گفت استاد برای اینجا امر شده در تاجیکستان که سی دی های شما را میده کنین. ما هم بزدتش چی میکنیم؟ یک سی دی که پیدا شد 100 دانه کاپی میکنیم. باز برای هر کس گفتیم که شرطی نمیرسی سی دی که هر کس پیش پیدا شد 100 دانه چی کنن؟ کاپی کنن. این حال دم مردم بگی، دم مردم بگی او که یک دانه رو میشکنه نه، مثلا 100 دانه 20 دانه شه بشکنه 80 تاش به 80 نفر رسید. او 80 نفر که 100 دانه کنه 800 دانه صدی او دیگه 80 دانه صدی میشه. بازو رسید پیشگاه همه تو حتی ما در مکه مکرمه در زیر پل میرفتم که همه تو سرم لوچ بود، تو یک پیرانه که سفید پوشیده بودم دیگه. خب اونجا گرمی زیاد است. من اونجا میرفتم که یک نفر اومدم تو گاهی این قسم میگن گاهی این قسم میگن گاهی این قسم میگن تاجیکیست. من فهمیدم که در شک است. من ظاهر دایی است. گفت والله ما در شک بودم، من در شک بودم، شما را من دیدم، من درسای شما را شنیدم. خب گیریم که تو سی دی های ما را در 4 نفر مردم بیچاره افغانستان شکستان دیه. تاجیکستان چطور میکنی؟ زور رحمانوفت نرسید. از این خاطر به خشونت، به جنگ، با غالمغال، به زدن، به دان بسته کردن این نمیشه. میگه ارسطو را میگفتن وقتی که ارسطو را برای کشتن آوردن برش گفتن ارسطو را نباید پیش روی قاضی ها گپ بزنن چرا استدلال قوی داره. اگر گپ بزنه قاضی ها کلش چی میگه؟ گفت چی کنین؟ گفت دان ارسطو را بسته بکنین که گپ نزنه
هم تو دان بسته در محکمه آوردنش، بر گپ اجازه نداشت، حکم اعدامش رو صادر کن با تهمت‌ها و دروغا. اینا شما سعی کنین که خب یک سخنه که جالبه که علامه علوسی میگه. علامه علوسی چی میگه؟ میگه اگر احیانا یک قاعده نمیده، این قاعده رو حفظ کنین. میگه این قاعده ای است از علامه علوسی رحمت الله علیه، میگه که اگر یک نفر پیش یک شخص زنده میره که برام دعا بکن. صحیح نه؟ مثلا بیا برادر خودت نام چی است؟ مثلا همت خان آمد و مرا گفت که استاد برای من دعا بکن. علامه علوسی میگه که اگر همت آمد، همت الله خان پیش استاد و گفت که استاد برای من چی کن؟ دعا بکن. میگه این دلالت از این نمیکنه که استاد از همت کده رتبهش بلند است، این فضیلت داره. فهمیدین یا نه؟ فهمیدین قاعده را؟ یا من آمد برای اومد گفتم محمد جان امشب که نماز خوانی برای من چی کن؟ دعا بکن. وقتی که من طلب کردم از همت، برعکس من دعا طلب کردم، این حال همت برای من دعا کرد، آیا دعا کردنش برای من مانای زیر میده که از من که افضل است؟ علامه علوسی میگه این مانای زیر نمیده. از این خاطر میتونی از هر کسی چی کنی؟ طلب دعا کنی. بفرمایید. از این خاطر میگه ولا يتوقف على افضلیته من الطالب بل قد يطلب الفاضل من المفضول. بعضی اوقات یک شخص بلند رتبه از شخص پایین رتبه میخواد که برای چی کنه؟ دعا کنه. فقط صح که یا عالم است، قرآن میفهمن، حدیث میفهمن. میگه فقط صح انه صلی الله علیه و سلم قال لعمر رضی الله عنه لما استأذنه فی العمره. عمر رضی الله عنه میگه وقتی که آمد پیش رسول الله برش گفت که یا رسول الله من اجازه بده من میخوایم عمره برم. رسول الله برش چی گفت؟ گفت لا تنسانا یا اخی من دعائک. رسول الله بر کی گفت؟ بر عمر رضی الله عنه. چی گفت؟ لا تنسانا، فراموش نکن ما را برادر. از چی؟ آل رتبه کی بلند است؟ رسول الله صلی الله علیه و رتبه عمر رضی الله عنه چی بود؟ از پیغمبر کردن پایین‌تر، لکن پیغمبر از او کرد چی کرد؟ طلب دعا خواست. از این خاطر میگه مردم اتجور کردن که نه، دعا کردن تا که در پیشانوی خود نشته نکرده باشه که آقا صاحب، تا که برات یک 6 متر شجره نکشه، تا که تو را نبره در یک قبر چپه نپرده. نه، تو میتونی دعا از هر مسلمان بکنی. دعای مسلمان در غیاب مسلمان چی میشه؟ قبول میشه. پس از هر مسلمان میتونی که چیز بکنی. خب و امره ایضا، میگه خود رسول الله هم از عمر رضی الله عنه که رتبهش از عمر کرده چی است؟ بالاتر است. طلب چی کرد؟ دعا کرد. خب گپای از یارا رد میکنه. گپای از چی میکنه؟ رد میکنه. یعنی اگر دستماچ کردن در شریعت باشه باید مفتی صاحب دست ما تو را میماچ کنه. صحیح نه؟ تو چرا همیشه دسته بر مردم پیش میکنی که ماچ کن؟ بگی دستای ما را ماچ کن دیگه. دانو تو چی از دان ما کده چیز کرده؟ شاید تو یک کپن اسوار هم زده باشی. ما خون اسواری هم نیستیم. بس تو چرا قرار استاد هستی دستای در دان مردم چخ کده میری؟ اگه از باز کدام جوان آمد ماش نگد باز اونو بد یک جای من رفتم از امو خورد سرم که بسیار هم تو نوجوانم که بود، من از امو جوانی هم تو تولد که شدیم اینم تو چیزا بدم میامد. هنوز کتابا رو نمیفهمیدم. خودم هم امی آقا صاحب بودیم و ما رو میفتن آقا صاحب هستین، پادشاه صاحب هستین، مردم میامد دستای ما رو ماچ میکرد. باز چی میکرد مثلا علا اشتکایتان اگه یک تاویز نشته کنم ماچ میشیم. باز بسیاری وقتا جنجال متخانه بود. من میفهمم دستای ما رو چرا ماچ میکنیم؟ دستای قرپر ما چه کمال داره که مردم بیای ماچ بکنه؟ یک جای من رفتم که کسی شیشه‌مو تو خراب یک بغل انداخته در پشاور. مرا کس برد که بیا بریم پیش فلانی شخص، نامش نمیگم، گفتم که مقصد رفتیم تو یک بغل خود انداخته. خب من گفتم که هر کس که میره دیگه هم قرار رفت دیگه دست زیر ماش میگه. راستی من که رفتم من دیگه گفتم من فی لبکای نازنینم که من برم در دستای قرمه پر ازی بزنم و اینو ماچ کنم. من ماش راستی نکردم. این طبیعتا خوشم نامد دیگه. بودگاه کلی گرفتن من که رفتم دست شاگرد ماندان باشه خوب است. تامی آخری مردکه هم تو فقط شیر وارث نام تو بعد حالا دوست خدا
غرور احیانا دو قسم میشه. تکبر احیانا در لباس بسیار لوکس میشه که یک نفر بره دم شهر بگرده یک کرتی $300 پیدا کنه ایره بپوشه، باز بیای بر مردم بگه این مثلا این کرتیم $300 است. احیانا در کالای کونی که مثلا تو تکی صدر پیگی تو ترون پوشیده میتونی بگی نه من میرم ایره غار کنی دی پیوند بزنی که من اینقدر تقوا دارم که این صاحب 40 تار در کلیم در کابل بسته کردیم ما، این صاحب یک ما خدا نششتیم. هم از تکبر میشه. خدا چی میکنه؟ ریا میکنه که من بسیار با تقوا هستم. تقوا در کجاست؟ سعدی میگه که درویش صفت باش و کلاه توتوری دار. یعنی میگم کلاه بسیار لوکس که مردمای تتارستان میپوشیدن از اون باش، لکن صفت چی باشه؟ صفت درویش داره. قلبت باید تواضع و تقوا داشته باشه. اینه که صاحب 15 تا چپن بپوشی، باز وادی که صاحب خوردن شوه، باز صاحب سعی کنین که اوه وقت پلو از خط استوام تیر کردن، هم تو خورده میره ولی خبر تو نوبت برسانه. این چه قسم ترک دنیا کردی؟ یک روز یک کسی بود، ما یک روز که یک نفر مرا گفت که بیا که در قلب تو من تقوا را تیر کنم، چطور کنم چرا کنم؟ خب من رفتم صاحب اول گرفتی دست مرا خوب یک ساعت اندر زد مرا گفت چطور شد قلبت؟ گفتم هیچ قلب هیچ چیز تیر نشده، من تو خاک خالی قلب ما متوجه است. خب گفت والا تو گناه زیاد است، اشتباهات زیاد است. خب خداوند فکر کنه خب بیا چند تا اندل دیگه بزن اگر این چیز شود. دیدم که دیگه اندلای دیگه هم نشد. خب بالاخره همینطور که من گفتم خلاص دست من ماچ کردیم دستش. خب بالاخره ما صاحب 13 سال است که ترک دنیا کردیم. گفتم بسیار خوب است، خوب آدم هستی. دیگه روز اجل گرفتگی ما وادی در یک غوری شیشتیم. من دیگه در دل مزکی خود ترک دنیا کرده. آل دیگه برای من میگه که استاد جان همی گوشتکار تو بخو، همی کباب و مستو باشه. ما و قدر چیز نمیخورم، یک تو یک نانک خشک میخورم اونجا میشینم. من دیگه قصدن کرد از این در یک غوری شیشتم به همین نیت کال دیگه ترک دنیا زگه که آدم به ترک دنیا که بشینی خب فایده میکنی. آله صاحب که از این شیشتم که آسین صاحب برزد که هم تو خورده میره. آله یک وقت غوری رو مثل میگم، این غوری وسطش خط استوا داره نه، از من هنوز کنجک در قطب شمالیش هنوز خلاص نشده که از خط استوام تیر کرد. ات گوش زده میره که همه تایران است. همونجا والا گفتم به خدا نه بابا والا ترک دنیا نکردی، تو ترک دین کردی. خب اینا علامه آلوسی چی میگه؟ میگه حتی میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم برای عمر رضی الله عنه گفت که وقت رفتی پیش اویس القرنی، او هم یک آدم خوب بود، پیش از او وقتی که رفتی میگه و امره ایضا ان یطلب من اویس القرنی رحمه الله تعالی علیه ان یستغفر له. میگه رسول الله صلی الله علیه و برای عمر رضی الله عنه چی گفت؟ که وقتی پیش اویس القرنی رفتی بر از او بگو که بر تو چی کنه؟ دعا کنه. آل رتبه عمر بلند بود یا رتبه اویس القرنی؟ عمر صحابی بود، اویس القرنی تابعی. او عمر دیده بود، پیغمبر ندیده بود. لکن رسول الله صلی از این خاطر طلب دعا کردن از کسی به معنای این نیست که رتبهش باید حتما چی باشه؟ بلند باشه. خب و امر امت سایکو میگه دیگر از سایکو از این که کلانتر دلیلش میگه دیگر دلیلی که این رتبه بلند ضرورت نداره به خاطر از این که میگه خود رسول الله برای امت خود گفته که برای رسول الله درود بفرستن نفرستن. درود دعاست یا نه؟ رتبه کی بلند است؟ ادعای شک نیست که رتبه رسول الله از ما و شما کدن بلند است. رتبه صحابه کرام از ما و شما کدن بلند است. رتبه تابعین از ما و شما کدن بلند است. رتبه تابعین از ما و شما کدن چی است؟ بلند است. رتبه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه از استاد دایی کدن چی است؟ بلند است. ما برای امام ابو حنیفه چی میگم؟ رحمت الله علیه. درست نیست. پس وقتی که ما برای رحمت الله علیه میگیم، برای صحابه رضی الله تعالی عنهم میگیم، برای رسول الله صلی الله علیه و سلم میگیم، این چی است؟ این میگه این دلیل دیگه است. سبحان الله. ببین علما چه قسم برای ما و شما عمو دینه، اما تو مغزش پرزه برای ما میکشه و نشان میده که این اگه میخوای دیندار باشی این قسم دیندار باش. خب این حالا چی میگه؟ و به ان یصلوا علیه و اما اذا کان المطلوب منه میتا، سکو باز آل داخل دیگه گپ میزنن. اما میگه اگر مطلوب منه از کسی که تو میخوای که طلب دعا بکنی و از پیش از او استغاثه بکنی، اگر او میت باشه او غایبا یا در مجلس حاضر نباشه، او در تاجیکستان باشه، تو از اینجا برش بگی برای من یک دعا بکن، او غایب است، عالم غیب نیست دیگه. چی است؟
فلا یستریب عالم، فلا یستریب یعنی ریب یا شک نمیکنه هیچ عالم انه غیر جایز. چی است؟ اینه. این گپ من نیست. گپ کی است؟ گپ علامه آلوسی که این کلگی شیخ المفسری خودشان میگه. خب فلا یستریب عالم، صاحب مفتی بخونه گپ علامه آلوسی را. فلا یستریب عالم میگه هیچ عالم دی شک نمیداشته باشه انه غیر جز و انه من البدع التي لم يفعلها احد من السلف. میگه از جمله بدعت هایست که هیچ یک از علمای سلف گذشته ها را میگن که از صحابه و تابعین و تبع تابعین اینا این کار نکرده. اینا اگه تو طلب دعا میکنی و استغاثه میکنی به میت سیست کسی که فوت کرده و به کی؟ غایب. اینه میگه هیچ عالم ده چیز شک ندارم. اینی از گپای علامه آلوسی. علامه آلوسی میگه که آخری جمله خدایی رو میگه. چند گپ فهمیدیم. اول فهمیدیم که استغاثه از میت و کسی که وفات کرده و کسی که غایب است از او اجازه نیست. دیگه گپ فهمیدیم که اگر کسی از یک نفر طلب دعا میکنه ایمانای زیر نمیته که نفر که تو از پیش طلب دعا کردی و حتما باید کی باشه؟ درود بهش از تو کده بلند باشه. بلکه تو میتونی که برای هر کسی از هر کسی تقاضا بکنی که برای دعا بکن و گردنتان بسته که بر من پیش من درس خوانین بر من دعا نکنین در غیاب. میکنین ان شاء الله؟ نه نام گرفته. نام گرفته دعا بکنین. به خاطر از اینکه ما این همه زحمت بر شما میکشیم خود شما هم خیلی یک دعا بکنین که هم یک دمی 100 یا 100 نفر اگه دعا یکی تا خداوند قبول کنه یعنی انسان چی میشه. خب اینال علامه آلوسی میگه اگه به دیگران بزنه که میگه بعضی اوقات که بعضی مردم در شک میپرتن میگه چی میگه؟ میگه نعم. میگه این باید متوجه باشین که السلام علی اهل القبور مشروع. بعضی اگر کسایی که باز او گپا را برشان بگویی گپا آلوسی را بازو میگه صاحب این وهابیا میگه بیچاره آلوسی رو وهابی ساختن. یک وقت آلوسی بیای برش بگه به خانقاه که تو خراب ما وهابی بدم اون صاحب او چه است اینا علامه بعضی کسا میگه چه است اینا بعضی مردم تو راست خو اگه برش بگی به قبر سجده نکو میگه تو از کرامات منکر هستی. من از کرامات منکر نیستم. کرامت اولیاء خود قرآن ثابت است و اگر پس اگر خانم ها بشنون کرامتی که در قرآن ثابت است برای خانم ها ثابت است. اول بر کی ثابت شده؟ بر بی بی مریم که ذکری علیه السلام آمد برای چی گفت؟ غذاها را وقتی که پیش روی دید که میوه های تابستانی در پیش روی وقت زمستان گفت انا لکی هذا قالت هو من عند الله. گفت از کجا شد؟ گفت از جانب الله. پس کرامت ثابت است و از حقوق زن که در اسلام است این کرامت در قرآن برای از زن در قرآن ثابت است. از بی بی مریم استادا بر ما میگفتن در باب کرامت میخوندیم. این حال بعضی اوقات وقتی که بر از اینا بویی که بس قبر سجده نکن میگه شما از کرامت نیست که کرامت انکار کنی کافر میشی. یا میگه از رفتن به زیارت مردم من میگن خیر صاحب رفتن به زیارت به طریقی سنت رسول الله صلی الله علیه و آله به زیارت رفتن این سنت است. سنت است. از این خاطر علامه آلوسی میخواد که همین شک مردم ایجاد نشه میگه که نعم بله السلام علی اهل القبور مشروع. میگه سلام دادن به اهل قبور چی هست؟ مشروع هست و مخاطبتهم جائزه و میگه خطاب کردن به اهل قبور چی هست؟ جایز است. یک گپ در یاد داشته باشین که این که اهل قبور وقتی که تو برش خطاب میکنی میگه السلام علیکم اهل القبور و بر از اینا مثلا خطاب میکنی اونا چه قسمی رو میشناسن؟ شنیدنشان کار غیب است. چی است؟ کار چی است؟ غیب است. اون ما نمیفهمیم. یکی چه قسم برشان میرسه منتها ما و شما مکلفیت به چی داریم؟ با آنچه که بر ما از طرف رسول الله صلی الله علیه و آله
اجازه داده شده است. میگه از این خاطر چی است؟ فقط صح، میگه سعی کنین این حدیث صحیح از رسول الله صلی الله علیه و آله که انه کان یعلم اصحابه، میگه رسول الله هم تعلیم داد اصحاب خدا که اذا زاروا القبور، وقتی که به قبرستان میرفتن به زیارت قبرستان، ان یقولوا السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین و انا ان شاء الله تعالی بكم لاحقون یرحم الله تعالی المستقدمین منا و منکم والمستأخرین نسأل الله تعالی لنا ولكم العافیه اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. ولم يرد، این دوباره میگه رسول الله صلی الله علیه و آله ولم يرد عن احد من الصحابه رضوان الله تعالی علیهم وهم احرص الخلق على كل خیر انه طالب من میت شیئا. اینم علامه علوسی میگه لکن رسول الله بر صحابه گفته بود که شما برین به اهل قبور چی کنین؟ سلام بتین و برشان دعا بکنین به این شکل مسنونه. لکن میگه علامه علوسی باز میگه که ذهنتان خراب نشه که باز این وقتشه، لکن میگه که خب میگه که ولم يرد عن احد من الصحابه، لکن میگه از هیچ یک از صحابه ای وارد نشده که و هم احرص الخلق على كل خیر، در حالی که صحابه حریص‌ترین مردمان به نیکی ها بودن، انه طالب من میت شیئا، ای ثابت نشده که اینا از کدام مرده چیزی طلب کرده باشه. این نشده. خب بل قد صح عن ابن عمر رضی الله عنهما، بلکه میگه از حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما میگه این روایت صحیح روایت شده انه کان، میگه که عبدالله ابن عمر میگه وقتی که داخل میشه دخل الحجره النبویه، وقتی که در حجره نبوی صاحب داخل میشد در اتاقی که رسول الله صلی الله علیه و آله دفن است، میگه چی میگفت؟ السلام علیک یا رسول الله. میگه در اونجا برش میگفت که السلام علیک یا رسول الله. عبدالله ابن عمر میگه السلام علیک یا ابابکر، با سلام بر کی میداد؟ ابوبکر صدیق. السلام علیک یا ابتی، باز میگه سلام بر تو ای پدرم. پدرش کی بود؟ عمر رضی الله تعالی عنه. ثم ينصرف ولا يزيد على ذلك. عبدالله ابن عمر میگه اینمی سلام که میداد دیگه میگه میرفت، دیگه ازی که اضافه کاری نمیکرد. ولا یطلب من سید العالمین صلی الله علیه و سلم، میگه طلب نمیکرد، چیز نمیخواست از کی؟ از سید المرسلین که او در قبر است، او من دجیعیه المکرمین، از دو نفری که در دو پالوش دفن شدن از اون هم چی؟ و هم اکرمو من دمنته البسیله، میگه بزرگترین شخصیت های هستن که زمین اونا را در آغوش خود گرفتن. و ارفع و قدر منزل زمد من سایر من احاطت به الافلاک، از تمام دیگه مخلوقاتی که هستن. نعم الدعاء فی هاتیک الحضره المکرمه و روضه امر مشروع فقد كانت الصحابه تدعو الله تعالی هناك. میگه بله اما دعا کردن میگه مشروعیت داره که در اونجا دعا شو پیش قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم. میگه صحابه کرام این کارا میکردن، لکن مستقبلین القبله، روی خدا کدام طرف میکردن؟ قبله. وقتی که روی طرف قبله کنی پشتت کدام طرف میشه؟ طرف قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم. ولم یرد عنهم استقبال القبر الشریف، هیچ وقت میگه روی خدا به طرف قبر رسول الله صلی الله علیه و سلم نکردن که دست خود دعا کرده باشن عند الدعا، مع انه افضل من العرش، در حالی که میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گپ علامه علوسی است، از عرش هم کده فضیلتش بلندتر است که از رسول الله صلی الله علیه و آله از قبرش است، هر چیز است. مقصد اینجا من واختلف الائمه فی استقباله عند السلام، حتی میگه علما اختلاف کردن که وقتی که سلام میتی آیا روی طرف قبله بگیری یا روی طرف قبر رسول الله. فعن ابی حنیفه رحمه الله تعالی، امام ابو حنیفه رحمت الله چی میگه؟ انه لا یستقبل بل یستدبر. امام صاحب ابو حنیفه میگه حتی وقتی که قبر رسول الله سلام میدادی روی طرف قبر نگیری. متوجه هستی؟ و استقبل القبله، باید روی طرف قبله بگیری. و قال بعضهم، لکن دیگه علما چی میگن؟ یستقبل وقت سلام، نخیر در وقت سلام روی خود طرف قبر بگیری پروا نداره. و تستقبل القبله و یستدبر وقت دعا، لکن در وقت دعا باید روی طرف قبله بگیری. یعنی علما به اینی دقت، علامه آلوسی اینی گپا را چی کردن؟ بیان کردن. اینی بود برادرای محترم سخنای علامه آلوسی. و ای هم انشاءالله تعالی امروز اگر همه قرار فهمیده باشین که وابتغوا الیه الوسیله چی مانا فهمیدین انشاءالله. اگر همه قرار شما یاد گرفته باشین، باور بکنین برای اصلاح عقیده مسلمان اینمی گپ بسیار مهم است. چرا اکثر مردم از اینمی ترجمه غلط و تفسیر غلط اینمی کلمه
بسیار مردم ها چی میگن؟